سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. جدیداً محققان به کشفیات جدیدی دست یافتند و این مربوط میشه به استفاده از عصاره پوست درخت چوب پنبه امور که اثر مطلوبی بر سرطان پروستات در داخل بدن و در شرایط آزمایشگاهی نشان داده است. این اولین گزارش از بیماران مبتلا به پروستات بوده که با عصاره پوست چوب پنبه امور تحت درمان قرار گرفتند. موارد استفاده مسمومیتی محدود بوده. بدین ترتیب این ترکیب رو میتوان با خیال راحت برای مشکلات و درمان پروستات استفاده کرد. چوب پنبه امور خواص دارویی شناخته شده ای داره و از زمان بسیار قدیم جزو درختان چند ساله برگدار می باشد. ترکیب اون برای اجزای بدن انسان مفیده که شامل برگ و ویتامین های آن می شود. چوب پنبه امور غنی از فلاوونیدهای گیاهی، روغنهای ضروری و تانن می باشد. همینطور خواص برگ دارویی چوب پنبه امور قادر به واکنش اعمال ضد میکروبی، ضد عفونی کننده و یا کرمزدایی گروهی از داروهای ضد انگلی هستند که کرمهای انگلی و سایر انگلهای داخلی رو با هدف قرار دادن و یا از بین بردن اونها و یا بدون ایجاد آسیب قابل توجهی به اعضای دیگر بدن دفع میکنند. سرطان پروستات یک بیماری قابل درمونه و در حالی که اکثر مردان از آن جان سالم به در میبرند، ولی هنوز هر ساله حدود 30,000 مرگ ناشی از سرطان پروستات در ایالات متحده گزارش میشود. تعداد زیادی از این بیماران در درمان اولیه معمولاً جراحی و یا پرتو درمانی برای سرطان پروستات. تلاش‌های مداوم برای درمان اولیه و بهبود بخشیدن و کنترل سرطان هدف محققان میباشد. بررسی و مطالعات با استفاده از فرسایش آندروژن و یا شیمی درمانی سیتوتوکسید با نتایج مختلف اما به طور کلی مطلوب، تکمیل و امیدوار کننده می باشد. البته این روش‌های درمانی دارای اثرات سمی بر بدن می باشند. بنابراین بررسی و شناسایی گیاهانی که اثرات سمی ندارند مورد علاقه محققان می باشد. برای این منظور ترکیبات گیاهی طبیعی مورد توجه هستند. نتایج اولیه اثرات مطلوب یک عصاره پوست این درخت را بر روی مدل‌های سرطان پروستات نشان دادند. به طور خاص این عصاره درخت از طریق رده‌های سلولی روش القای آپوستوز تکثیر سلولی رو مهار میکنه. همینطور نشان داد که این عصاره پیشرفت پروستات در موشا رو هم کاهش داد. همچنین خوردن توت‌های چوب پنبه امور خواص دارویی هم داره که به کاهش سطح قند خون برای افراد مبتلا به دیابت توصیه می شود. میوه این گیاه به عنوان خواص دارویی حدود 8% اسانس رو در خود داراست که میتواند به عنوان یک فرایند متابولیک در بدن عمل بکند و این باعث می شود سطح نرمال متابولیکی در بدن را حفظ کرده و از بیش فعال شدن غده پانکراس جلوگیری کند. پوست درخت چوب پنبه امور جزء شناخته شده طب سنتی چینه و صدها ساله که برای درمان انواع بیماری ها استفاده میشه. محققان گزارش دادند که چوب پنبه امور حاوی آلکالونیدهای بربرین، پالماتین و فلودندرین می باشد. در مطالعات منتشر شده از آن حتی برای درمان استئوآرتریت و استرس هم استفاده می شود. از دیگر فواید عصاره پوست درخت چوب پنبه امور می توان به درمان بالقوه برای محافظت از غضروف در برابر پیشرفت آرتروز نام برد. چند نوع خاص عصاره از پوست چوب پنبه امور وجود داره که برای خواص ضد التهابی و ضد درد مورد استفاده قرار می گیره. بررسی ها نشان داده که آلکالوئید هایی که به دست اومده در مقایسه با داروهای تجاری اثر محافظتی بر زخم معده هم دارند. عصاره آبی پوست درخت چوب پنبه امور و آلکالوئید اصلی آن
بربرین دلیل القا و تحریک حالت ضد ویروسی تعدیل کننده های ایمنی مهمی هستند. چندین مطالعه خاصیت ضد سرطانی آنها را بر روی سرطان پروستات، سرطان پانکراس و سرطان پوست نشان دادند. همینطور مکانیسم های مختلفی از جمله مهار مهاجرت و تهاجم سلولی، الغای آپوستوز و توقف چرخه سلولی از طریق تنظیم مسیرهای متعدد مانند تغییر در تولید گونه‌های فعال اکسیژن از تکثیر سلولهای سرطانی ریه و پروستات جلوگیری کردند. اما چگونگی این عملکردهای ضد سرطانی هنوز نزد محققان ناشناخته باقی مانده، اما برخی از فعالیت‌های ضد سرطانی شروع رمزگشایی و درک جدیدی رو به محققان اعلام میکنه. در جدیدترین مطالعه گزارش شد که عصاره کپسول و قرص کپسول درخت چوب‌پنبه امور هیچ عارضه جانبی یا عوارض جانبی پس از 4 هفته مصرف نداشته است. همینطور در تجزیه و تحلیل دقیق حتی از دوز تهاجمی 500 میلی گرم روزانه استفاده شد و اثرات سمی بسیار کمی از خود نشان داد. باید به یاد داشته باشید که همزمان میوه و عصاره رو با هم مصرف نکنید. همینطور توصیه می شود که با معده خالی اوایل صبح می توانید 3 یا 4 عدد توت این درخت رو برای عادی سازی قند خون استفاده کنید. همینطور دوز مناسب استفاده از قرص پوست درخت پنبه امور به عوامل مختلفی مانند سن، سلامتی و چندین بیماری دیگه بستگی داره. در این زمان اطلاعات علمی کافی برای تعیین دامنه مناسب دوزها برای استفاده از عصاره این درخت وجود نداره. به خاطر داشته باشید که محصولات طبیعی همیشه لزوماً بی خطر نیستند و مقدار مصرف آن میتواند مهم باشد. حتما دستورالعمل‌های مربوط به برچسب محصولات را دنبال کنید و قبل از استفاده با پزشک خود یا سایر متخصصان بهداشت مشورت کنید. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.